بالکل هم تو شیش تومن میخواه کار هم تو میخواه که بوی کدوم میخواه که گرفتم در روی خود خانواده ما... ابراهیم عابد کمدین مشهور تلویزیون طلوع برای آخرین بار در برنامه سراچه ظاهر شد و راز اصلی برگشت خود را برای عمه افشا کرد. این که ابراهیم عابد چرا برگشت و دلیل اصلی برگشت او چه بوده است ما در این ویدیو خواهیم پرداخت. در ادامه با ما باشید، اما قبل از آن برای دوست شدن در کانال ما علامت سابسکرایب را فشار بدید. پس از تحول جدید در افغانستان، اکثر خبرنگاران، مجریان برنامه‌های رسانه‌ها و چهره‌های متنی تلویزیونی از افغانستان متواری شدند یا به کمپ‌های موقتی مسکن گزیدند و یا امراهی کشورهای اروپایی و آمریکایی شدند. در این میان ابراهیم عابد، کمدین برجسته طلوع که از علاقمندان بیشمار برخوردار است و طنزهایش همواره موجب لبخند مردم شده است، همراه با همکارانش راهی هواپیما شد که از آنجا به کشور مکزیک انتقال داده شد. آنچه که آقای عابد را میان همه چهره های رسانه‌ای مطرح ساخت، بازگشت دوباره او به افغانستان بود که سبب افزایش محبوبیت او شد و هم مردم را در کبال خود متاثر ساخت. ابراهیم عابد در تازه ترین برنامه خود که مهمان برنامه سراچه بود، دلیل اصلی برگشت خود را بی‌طاقتی بیش از حد مادرش و فرزندانش دانسته که او را مجبور به آمدن ساخت. آقای عابد در این برنامه از مادر پیر خود حکایت می کند که به خاطر دوری از عابد حتی به تکلیف روحی و روانی سردوچار شده بود و هر بار که دروازه تک تک می شد مادرش بی طاقت پشت در می رفت و فکر می کرد ابراهیم عابد دوباره برگشته است. آقای عابد در این برنامه می گوید که فرزندان و خانم او نیز برای آمدن دوباره او بی طاقت بودند و او نمی توانست از این بیشتر مادر و خانواده خود را در حال انتظار باقی بماند و همین دلیل او دوباره به وطن برگشت است. آنچه که آدمی را در کبال ابراهیم عزیز متاثر می سازد این است که اکثر کارمندان موبی گروپ از شناخت خوب برخوردار بودند و توانستند با خانواده هایشان یک جا از کشور بیرون شوند. اما تعداد از کارمندان بیچاره مثل عابد عزیز نه تنها که خانواده خود را نتوانستند که با خود ببرند، خودشان هم با هزاران منتگذاری به بیرون منتقل شدند. این در حالی است که تعداد زیاد کارمندان طلوع بنابر واسطه و شناختی که داشتند حتی اقارب خود را سوار تیاره ها ساختند و از سهمی کارمندان اصلی کشور سوء استفاده کردند. از طرف دیگر ابراهیم عابد دلیل دیگر آمدن خود را دوری از وطن گفته و حکایت می کند که این چیز برای آدمی وطن خودش نمی شود. اکثر چهره های رسانه‌ای که فعلا در کمپ ها به سر می برند در حالت بی سرنوشتی قرار دارند و در آنجا تاکنون هیچ کشور آنها را به عنوان پناهنده نپذیرفتند و ممکن تا سالها در آنجا باقی بماند. به هر صورت ما مقدم عودت عابد عزیز را خیر مقدم میگوییم. امیدواریم بقیه روزهای زندگی را در وطن به خوشی و سلامتی بگذراند. سپاس از این که تا این دم با ما بودید. اگر تا کنون عضو کانال ما نیستید، برای دوست شدن در کانال ما علامت سابسکرایب را فشار بدید. تا دیدار بعد، بدرود.